قبل رفتنت بگو ارچی رو کجا گذاشتی. واکس کفش، مسواک. لباسا رو میشوری کجا میندازی؟ خشک میشن کجا میذاری؟ یعنی نمیدونی؟ چرا میدونم، ولی یادم نیست. تو که میدونی اگه سوزنم بذارم یه جایی باز یادم. فقط وسایل آشپزخونه رو میدونم، چون اونجا زیاد میچرخم دیگه هیچی یادم نیست. لباسا رو که میشوری میندازی تو بالکن دیگه. آره. لباسای روحام چی؟ اونا تو اتاقشن، رو آویزن. اسباب بازی و چیزای دیگه. اون یکی کلید خونه چی؟ اونو با خودم میبرم. خیلی نیازی نیست بهش، ولی میدونی که من سر به هوا. یه کلید یادم بره اون یکی به دردم میخوره. روحام دیگه تو لیوان شیر میخوره. آره؟ اونم یادت نیست؟ راستشو بگم به جز تو با هیچی کار نداشتم. همیشه با خودم میگفتم تو حواست به همه چی هست. بوش که خیلی عالیه. خیلی هم گشنم شده. تو هم بخور دیگه. گوشیت داره زنگ میخوره. مال من نیست، مال توی. اوه، مال من. آقا آتمه. اینم عاشق من شده. الو آقا آتم. سالگرد ازدواجتون مبارک. شما از کجا فهمیدینا؟ خب پارسال داشتی به یکی میگفتی، منم شنیدم و یادم. برای همین با دوست شدن دیگه. چون امروز سالگرد ازدواج خودم هم هست. آها. ببینم خودت در چه حالی؟ زخمات خوب شدن؟ آره، بهتر شده. فردا میای داره؟ بله میام آقا آتم. فقط یکم دیر میام تا ساعت 10. بابا شما همین که بیای کافیه. مراقب خودت باش. همچنین. خداحافظ. مهوش